سابسکرایب کردن چینل هم از یادتان نره. یک گازر تکوی ساده داریم با طول 9 متر که دو نوع بار منتشره بالش عمل کرده، یک بار منتشره مستطیلی و یک بار منتشره زوزنقه. میخوایم که این نوع سیستم رو تحلیل کنیم که در قدم اول در قسمت فایل مینو میم از فایل مینو نیو مدل، در نیو مدل سیستم گازر را تمپلیت ویو انتخاب میکنیم و در بخش initialize model from default with units میتونیم که by default از طرف سافتیر ترانسفورس متر است این انتخاب کنیم. اگر سوال ما واحدات طولی و قویش اگر فرق کنه ما میتونیم که واحدات مورد نظر رو پیدا کنیم، مورد نظر انتخاب کنیم و یا پیداش کنیم. و نظر به سوال ما که است واحد قوی ما ترانسفورس است و واحد طولی ما متر است. پس امیره ترانسفورس متر انتخاب میکنیم، در تمپلیت بیم کلیک میکنیم، یک باکس دیگه برای ما اوپن میشه. در بیم دایمنشن که نظر به سوال نمبر اف اسپن تعداد وایه یک وایه است، اینجا برش یک انتخاب میکنیم و طول وایه یا اسپن لنت ما که است 9 متر است. پس اینجا برش 9 متر انتخاب میکنیم و بعد از برش میگیم که اوکی. وقتی که اوکی کردیم برای ما در دو ویو برای ما نشون میده، یک ویو 3 بودی یک ویو 2 بودی که مستوی اکزی را برای ما نشون میده. سیستم ما در مستوی اکزی قرار داره. ما میتونیم که از 3D ویندوزش ایگنور کنیم و به شکل 2D ببینیمش که با این اساس ما میتونیم که از قسمت کماند ربر بند زوم انتخاب کنیم استفاده کنیم. اینجا تمام ساعت سلکشن میکنیم، ساعت برای ما زوم این کنه. از این بعد ما میتونیم که اگر ما بخوایم که از وضع ذاتی خود سیستم که بای دیفالت از طرف سافیر برش یک مقطع کیفی انتخاب میشه از صرف نظر شما و صرف از اثر بار که ما برش اساین میکنیم از اثر از اون انالایز شود ما باید وضع ذاتی را ضریبش صفر بگیریم که به اساس طریقه زل یا طریقه که ما پیش میریم در دیفاین مینو می در دیفاین مینو در لود پترن در لود پترن در قسمت برش سلف ویت مولتیپلایر را اینجا برش ضریبه برش صفر انتخاب میکنیم، مودیفای کلیک میکنیم، بعد برش میگیم که اوکی. حالا وضع ذاتی سیستم ضرب صفر میشه که تنها از اثر قوی خارجی که یا از اثر باری که برش ما اساین میکنیم از اثر از اون برای ما انالایز میکنیم. سیستم ما یک اتکای ساکن داره، یک اتکای متحرک. نظر به سوال داده شده یا نظر به سوال مورد نظر ما درست است شکل جیومتریش، پس این به اون شکل قرار داده. صرف خود منبر سلکشن میگیریم، خود منبر سلکشن میگیریم، میایم در اساین مینو، در اساین مینو در فریم نود، در فریم نود در قسمت دیستریبیوتد لود چون بار منتشره داریم بالای دیستریبیوتد میایم در دیستریبیوتد لود در قسمت لود پترن ادیت میگیریم، کدین سیستم گلوبال میگیریم، لود دایرکشن هم گراویتی میگیریم چون جهتش به طرف خود جاذبه زمین باشه پس گراویتی میگیریم. لود تایپ هم فورس است انتخاب میکنیم. اینجا برش اگر اد بگیم یا ریپلیس بگیم فرق نمیکنه چون نو مولود بالایش اساین میکنیم. پس اگر شما اد بگیم یا ریپلیس فرق نمیکنه اما برش اد بگیم یعنی که دی سیستم بار منتشره اد کنیم و قبل بالای کدام بار دیگه قرار نداره که ما باید تبدیل به بار نو کنیم. پس به او اساس اگر ریپلیس هم بگیریم قبل اینجا کدام بار قرار نداریم این بار که برش ما معرفی میکنیم میره برای ما اساین میکنیم. اگر بار سر تا آخر باشه ما میتونیم که رازن از یونیفرم لود انتخاب کنیم برش بگیم که اوکی سر تا آخر بالای سیستم همون مقدار بار منتشر مستطیلی رو منظم وارد میکنه و یا اساین میکنه. اما نظر به سوالی که ما داریم در یک قسمت دو پارشان داریم، یعنی یک پارشان بار متشری مستطیلی و پارشان دیگه بار متشری زوزنقه است که به خاطر از ما میتونیم که از ترپزوید لودز استفاده کنیم. اگر ریلیتیو بگیریم به اساس فیصدی طول انتخاب میشه و اگر ابسولوت بگیریم به اساس وایه مشخص طول خود سیستم گازر تپلیس داده انتخاب میشه که ساده تر ما میتونیم که به شکل ابسولوت انتخاب کنیم که در اینجا باش میتونیم که در فاصله صفری که شروع بار منتشر است یعنی این نقطه فاصله صفری است و این قسمت فاصله نمیدید یعنی این نقطه آی است این نقطه جی است نظر به صافیر سر. حالا ابسولوت فاصله صفری بار منتشره مستطیلی شروعش هم 3 ترانسفورس است بر 3 واحد انتخاب میکنیم. بار منتشر مستطیلی الا فاصله 4 متری ادامه داره اینجا برش 4 میگیریم و اینجا هم برش بار منتشر برش 3 انتخاب.
از این بابت میایم در شروع بار زودنقه دیگه قسمت باش میبینیم که در فاصله 4 متری که ختم بار مستطیلی است و شروع بار منتشری زودنقه است. در فاصله 4 متری بار شروع میشه 6 واحد و در فاصله 9 متری بار شروع میشه برش 4 واحد. اینه برش اد تو اکسترنال لود میگیم، اپلای میگیم و برش میگیم که اوکی. حالا یک بار منتشری مستطیلی تا به فاصله 4 متری دیگه قسمت و یک بار منتشری زودنقه از فاصله 4 متری الا 5 متری یا از مبدا اگر بگیم از فاصله 4 متری الا فاصله 9 متری برمون بار زودنقه را اساین. حالا اگر شما بخواید چیز را انالایز کنید، دیاگرام قوه داخلیش می‌بینید یا عکس العمل می‌بینید، شما مستوی سیستم قرار داره این معرفی می‌کنید. انالایز مینو ست انالیز آپشن اکزیپلین اوکی را انتخاب می‌کنید. بعدا انالایز من رن انالیسیس من و بعدا برش می‌بینید که رن ناو. اینجا با یک نامی را سیو می‌کنید، بعد مثلا SSB دو و بعدا برش می‌بینید که سیو. یک پروسس لودینگ پیش میبره. این شکل تغییر شکل است از سر باری که بالای عمل کرده. اگر شما خواسته باشید که شکل تغییر شکل به اساس انیمیشن میبینید، شما میتونید که استارت انیمیشن رو کلیک کنید. این براتون شکل انیمیشن رو نشان میده. و در غیر از اگر خواسته باشید که عکس العمل رو چک کنید، عکس العمل رو میتونید شکل ساده از شو فورسز استرس اینجا کلیک کنید، بالای جوینتس بیاین جوینت بیلدینگ باش اوکی. اینجا براتون عکس العمل رو براتون شما میگه که 20.26 عکس العمل اتکای راست و 16.74 عکس العمل اتکای چپ. و اگر شما خواسته باشید که از طریق مینو مشاهده کنید، the display menu main show for stresses the joints main the joints اینجا برش اوکی میگین، از سر دیدلوگ میبرستن عکس العمل رو براتون نشان میده. و اگر خواسته باشین که بیاین در قسمت شو فور استرسز فریم کیبل تندنس دیگه قسمت، اگر شما خواسته باشین که دیاگرام شیر فورس براتون شما میتونید که وقتی که مستوی سیستمتان XZ باشه شما میتونید که شیر فورس سیستمتان در شیر تو مطالعه کنید. یعنی محور زید در صافیه رو به دو است و محور وای که است سی است. پس اگر شما شیر فورس کار دارید شیر تو انتخاب میکنید و اینجا برش اگر سیستم غربی کار دارید اتوماتیک میمونید یا اپلای میگیم و اوکی. این سیستم غربی براتون نشان میده که مثبت بالا و منفی پایین و حالا فقره ساعت مثبت براتون نشان میده و مطابق فقره ساعت منفی. و اگر این سیستم خواسته باشید که به سیستم شرقی براتون نشان میده در دیسپلی می شو فور استرسز فریم کیبلز دیگه قسمت شیر تو انتخاب میکنید. یوزر دیفاینمنت در یوزر دیفاین دیگه باشه یک علامه منفی اضافه میکنید 0.5 بعدا از اپلای و اوکی. حالا مخالف فقره بذات علامه منفی و مطابق فقره بذات علامه مثبت براتون نشان میده. سیستم شرقی است. و اگر خواسته باشید که دیاگرام مومنت براتون نشان میده شو فور استرسز فریم کیبل تندنس میاد این قسمت مومنت تریتری انتخاب میکنید. اگر یوزر دیفاین مومنت در مومنت تریتری برعکس شیر فورس است که اگر مومنت تریتری موندیم و اینجا علامه را برش یک ضریب منفی برش دادیم و سیستم غربی براتون نشان میده و این شکل. و اگر خواسته باشید که سیستمتان رو به شکل سیستم شرقی براتون نشان میده اتوماتیک میمونید و بعد بهش میگین که اپلای و اوکی. حالا به شکل شرقی براتون نشان میده. دیگه قسمت ما یک کمان دیگه داریم به نام مدل الایف. وظیفه مدل الایف چی است؟ که فرض مثلا وقتی شما انالایز کرده باشین شما مثلا یک لود دیگر را اضافه میکنین یا دمی لود تغییرات میدین، شما ضرورت ببینید که باز هم برین در انالایز مینو و رو بگین که رن انالایز. با مجرد که شما داخل کماند مدل الایف باشین راسن با مجرد اضافه نمودن بار دیاگرام هم براتون تغییر میکنه و ضرورت ببینید که شما پس از انالایز برین و تحلیل کنید. یعنی بالای مدل الایف اگر شما کلیک کنید اینجا برش میگه که اوکی. حالا اگر شما خواسته باشید که بار ببینید بار که شما عمل کردین یا فرضاً شما میخواین که در فاصله 0 تا 4 متر مثلا بار منتشرتان 3 تن فورس نباشه 4 تن فورس باشه این را سلکشن میگیرین میاین در قسمت assign the frame مثلا میاین در distributed مثلا برش میگه که در فاصله 0
4 و در فاصله 4 متری 4 باشه و در فاصله دی باشه و ریپلیس برش انتخاب میکنیم که در فاصله 4 و 9 کم و 6 و 4 بار منتشر زوزن قموشی خودش و عوض 3 تن فورس بر متر برای ما 4 تن فورس بر متر بیایه. پس به خاطر ما ریپلیس انتخاب میکنیم، اپلای میگیم و اوکی. با مجرد که شما اپلای گفتین این دیاگرام هم تغییر میده. یعنی اگر شما اینجا بیاین مثلا در دیسپلی شو فور استرسز فریم کیبل تندنس بگیرین و این شما مجبورین که شو ولیز نشان بدین، اپلای و اوکی کنین، مقدار کالا سعی کنین 48.59 است. و اگر شما بخواین کالا لود رو ببینین شما در دیسپلی بیاین شو آبجکت لود اساین فریمز اینجا باش بگین که اپلای و اوکی. حالا سعی کنین که بار متشابه برای ما نشان داده از 4 است. اگر شما بخواین که پس مثلا اینجا بخواین که 5 تن فورس بر متر شما برداشته سیستمتون سلکشن میگیرین، اساینمنت، فریممنت، دیستریبیوتمنت، یک قسمت این ریپلیس میگین از فاصله 4 متری تا 9 متری امو بار زوزن باشه، اما از فاصله 0 تا 4 مثلا بار متر شما میگین مثلا 5 وات، یعنی 5 تن فورس بر متر. این انتخاب میگین، ریپلیس انتخاب میگین که عوض 4 5 تن فورس تبدیل شده، اپلای میگین، اوکی میگین. با وجود که گفتین راستن شما میتونین که خودش براتون انالایز میکنه، راستن براتون دیاگرام براتون تغییر میده که 52 شده 52. اگر شما پس بخواید که تغییر بدین قسمتی رو سلکشن میگیرین، اساین، دیستریبیوتد، دیگه قسمت ابسولوت دیستنس از 0 تا 4 مثلا باش میگیم که پایین مثلا 2 از 0 تا 4 2 طرف میده. حالا سعی کنید 52 شده 52. با وجود که شما اپلای بگین و اوکی بگین دیاگرام به نگاه به شکل داینامیک براتون تغییرش میده. بین شکل عکس العمل را هم براتون تغییر بده. شما میتونید که ببینید که یک عکس العمل دست راستان 19 شده 37 و عکس العمل دست چپتان 13 شده 63 است. که وظیفه مدل لایفی است که شما میتونید که با سادگی با تغییر آوردن بار در سیستمتان راستن به شکل داینامیک گراف قوای داخلی شما هم تغییر کنید.